از تمام سیاره ها در جهانی که میشناسیم تنها یک سیاره دارای حیات شناخته شده و آن سیاره زمین نام دارد. از تنوع موجودات کره زمین تا به امروز شمارش دقیقی در دست نیست. امروز با وجود تکامل عظیم در علم و تکنولوژی بشری هنوز موجودات ناشناخته در گوشه و کنار این سیاره بی‌نام و نشان و پیدا نشده باقی مانده اند. زمین تنها متعلق به انسان‌ها نیست. در این کره موجودات بیشماری حق حیات و تولید نسل جدید را دارند. موجودات کره زمین برای زنده ماندن و تولید نسل جدید خود باید از یک سوی این کره با پرواز کردن، با شنا کردن و یا با پای پیاده به آن سو مهاجرت بکنند. با تغییراتی که بشر در کره زمین به وجود آورده و می آورد، از تعداد موجودات کاسته شده و زندگی برایشان سخت در می گردد. زمین متعلق به تمام موجودات می باشد. زمین و موجودات زمین را دوست داشته باشید.